این عروسک اسمش گلیم بالاست، اصالت مردم استان اردبیل. چیکار میکنی؟ چه لباس قشنگی پوشیدی؟ لباس مال همینجا؟ محلیه لباس ها؟ محلی. بچه بده. ادب بره با. چوبتو بیار پایین. با اجازتون ببخش. خواهش میکنم. چقدرم سرده. بله. مواظب باشین. به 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 بله. به به. خلیلی مستندی درست کردم. اونجا گفتم که واقعا فارسیم تمام شد. دیگه همینطوری موندم گفتم آقا دیگه فارسیم تمام شد. این بند خب آقای صدری چه خبره؟ بالا پایین میری؟ سلامت باشید، خسته نباشید. بزرگوار امروز خدا را شکر همین که از صبح عرض می‌کردم بله. یه داریم تدارک یه تولد دختر کوچیکمه. همزمان بله. تولد بچه کوچیکتون. بله بله. و میخوایم براشون تولد بدیم. انشالله اگه خدا بخواد. و من دیدم خانم‌ها همشون ماشاءالله لباس سنتی میپوشن. بله دیگه اینجا رسمیمونه که به اصطلاح لباس شما تو ایام و به اصطلاح روزهای خوبمون اکثرا لباس معمولی اکثرا که بله مادرمونا که خیلی رنگارنگ و خیلی رنگ. بله دیگه. بعد خودتون هم از این کلا معروفه باشی، کلا ترکیه ها معروفه یا نه از این؟ ما بهش میگیم شپو. آره همون کلا شاپوه. بله. ولی این مردم این منطقه زیاد کلا میذارن سرشون. دقیقاً بله. نه اینکه منطقه کلا آذربایجان. نه اینکه کلا بذارن سرشون، نه یعنی کلا استفاده میکنن. بله. بسیار عالی. خب بس بریم کم کم برای جشن تولد حاضر شیم. سلامت باشید. بفرمایید. خدمتتون. بفرمایید. بفرمایید. بله. خب الان میریم برای جشن تولد دیگه ها. بله. جشن تولدش ما باید برقصیم دیگه ها. اشکال نداره قدمتون رو چش. بسیار عالی. قربان دخترها شما. نمیپوشن؟ دخترها نمیخوان تو فیلم هم باشن آره؟ چرا هلن میخوای؟ شما نمیپوشی؟ Anil, değerli vas çeysiz. Çeysen ducu. شما طراحی لباس مونده بودید؟ بله طراحی لباس میخونم خب و یکم راجع به لباسای اینجا ما توضیح طرفای اردبیل و سرین معمولا از رنگای روشن‌تر، رنگای مثل سفید، حالا قرمز، آبی، سبز، این رنگای روشن‌تر استفاده میکنن. ولی طرفای مغان اردبیل بیشتر سمت رنگای تیره تری مثل رنگای حالا مشکی، قهوه‌ای این رنگا رفتن. و اینکه مثلا فرقشون هم در مورد سربنداش، سربند طرفای مثلا اردبیل و سرین و معمولا روستاهاش اینطوریه. ولی مثلا برا همون مغان از حالت جوراب مانند از همین جوراب‌های زنانه و رنگ‌های مشکی بیشتر استفاده می‌کنن. همین سربند. آره همین سربند مال مغان. بله و اینم حالا یه نشونه‌ای داره. اون کسایی که مجرد بودن از این سربنده استفاده نمی‌کردن. کسایی که حالا متأهل بودن از این سربنده استفاده می‌کردن. بله این سربنده مثلا یه جداگونه میکشن. و اینکه اونایی که از پدر شوهرشون خجالت میکشن اینو روی عروسکامون هم حالا که قرار نشونتون بدیم استفاده میکنیم. یاشماغ بهش میگیم. این دهنشون میپوشوندن به عنوان اینکه مثلا یه احترامی به پدر شوهرشون بوده. الان اصالتشون یکیش همینه که به اصطلاح همون ما بهش میگیم یاشماغ. فکر نکنم کسی چطور بگم لب‌های مادر رو دیده باشه. این نه تنها مادرها، کل منطقه اونا که خانم‌هایی که به اصطلاح سن سالی دارن برای خودشون همینطور. من متوجه شدم اول فکر کردم به خاطر سرما اینا باشه ولی نه این یه نوع پوششه درسته؟ پوشش دقیقاً حجاب به اصطلاح دور دهنشون رو در واقع میگیرن. بله بسیار زیبام هست.
بعد این لباسی هم که پوشیدن لباس هم منطقه است دیگه، درسته؟ این هم اصالت همون منطقه منو میرسه و به اصطلاح اصالت خودشون. بله عروسک گلیم والا رو داریم. عروسک مال مادر بزرگم بود. یه روزی که داشتم بخچه‌شون و حالا صندوقچه‌شون رو تمیز می‌کردم، من به این عروسکی رسیدم. گفتم که مثلا این عروسک چیه، داستانش چجوریه؟ برگشت بهم گفت که وقتی کوچیک بودی من اینو برات درست کردم، ولی تو سمت عروسک‌های خودت رفتی و اینو دور انداختی. اونجا واقعا یه جوری شد که خواستم اینو دوباره احیا کنم، به سمتش برم، چون واقعا عروسک دوست داشتنی بود. سازه مادر بزرگ. بله. یعنی اقتضا میکنه که ما لباسای قدیمیمون رو احیا کنیم. بله. اونایی که فراموش شده دوباره بیاریم روی کار. البته قبل انتخاب رشتم بود، برای دوران راهنماییم بود این کار و از اون موقع تونستیم که با حالا کمک استادمون آقای انوار احمدی این عروسکه رو براش حتی کتابم بنویسیم و تونستیم حتی کارآفرینی کنیم. تو نمایشگاه‌هایی که میریم هم عروسک و هم کتابو میبریم. آفرین. ما معمولا خانم‌ها نمیذارن بپرسی چند سالشونه. مادر ماشاءالله قبراق و سرحال و انشالله که زنده باشن. چند سالشونه؟ 1317 1317. ماشاءالله. حالا بزنیم تقریبا 87 سال. پدر در قید حیات نیستن. خدا رحمتشون کنه. خدا شما رو رحمت. مادر کلا فارسی صحبت نمی‌کنه، درسته؟ متوجه میشه ولی خب فارسی صحبت. قدیما به اینجا چی میگفتن؟ اسمش همین بود؟ حالا من که به اصطلاح یادم میاد تو تلفظ روستامون آلوارس. من گفتم آلوارس. آره. یعنی ما از مادرم بپرسی همینو میگن؟ بله دقیقاً. آلوارس. بعد بپرسین چه کارایی میکردن؟ مثلا قدیم کار کشاورزیشون چطور بود؟ اونی که من یادمه بزرگوار بنده خدا، البته الان که میبینم خانم‌ها کاری میکنن ولی نه به حد اینا. بنده خدا حتی یادمه که به بابام خدا بیامرز یک کتشلواری بافته بودن، بعد داده بودن خیاطه کتشلوار براش دوخته بود. آفرین. اونم از لای انگشتر رد میکردن که به اصطلاح یه جورایی خوب باشه، یعنی ترتمیز باشه. بله. یعنی اینقدر اینا شوهر دوست بودن. علاوه بر شوهر دوست سخت کوش بودن. آفرین. بعد معمولا تو قدیم زن و مرد با هم دیگه کار میکردن، یعنی دوش هم دیگه کار میکردن. واقعا همینطور. شاید از مردم بیشتر کار میکردن. بله. صبح دقیقاً از همه زودتر بیدار میشدن و از همه دیرتر میخوابیدن. مثلا زنای زنای سمت گیلان اینا بیشترشون یعنی خونه زندگی رو زنها اداره میکردن. واقعا هم همینطور. مرد فقط یه بیرون کار میکرد و بعد شبم میمد یه قرم میزد. اونا بندگان خدا تحمل میکردن. چند تا بچه دارن؟ ما در بند خدا 12 تا. البته 2 جیم. 2 جیم یعنی چی؟ 2 دست. 2 دست. یعنی یک دست پسر، یک دست دختر. خب قدیما همین بود دیگه، اصلا بچه زیاد میوردن. از همین کوچکترش هم منم دیگه. آره. شما کوچیکش هستی داره؟ بله. ماشاءالله. چند تا برادر چند تا خواهر؟ 6 تا برادر 6 تا خواهر. بس جنستون جور بوده. 2 دست. خب الان قراره آهنگ آذری بذاریم دیگه، درسته؟ تولد بله میزی چیده شد و چه کیک خوشگلی. مبارک. چه بادکنک های فعلا سر آهنگ تفاهم نداریم. مبارک. دست رو بزن دیگه آقا. مبارک. انشالله سر بیستده باشیم. شاید بدنیزی بشتیم باشه داد بگیم باره. Annen sen ca. Kızım geç çağıracağız namazı da geç.
Baba. Bence kalıharda. Ulan şey bizim desmin kavuzun gibi. Hele de. Hele. میبینم بساط فرش گرین بافی رو به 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 آره زیبا گلا چیه؟ گل شقایقه. شقایق درسته؟ آره. ولی خیلی کم شده امسال نه؟ میبینی آجی؟ آره. شکمش من پاره شده حیوانش. اوه اوه پول ندارم عمل کنم بینش. شکمش پاره شده نه؟ الان یعنی پاره شده یا نه؟ نه پاره شده شکمش از داخل. آه داخل افتاده الان باد کرده داره حیوان زبون دسته. بعد این چی؟ 5 میلیون تومان خریده بودم الان 5 میلیون. بعد این مداوا نمیشه؟ نه پول دیدم عملا بکنم باید 20 میلیون 25 میلیون بده. آها با خرجش بده. اونم که بمونه بمیره خدا. انشالله که خیر باشه. خواننده بود.
ادب ور با چوبتو بیار پایین. چوبتو بیار پایین. Yaman okuyuram ben. Ya Allah bereket olsun. نمیدونم بیاد Yaman okuyuram. حال شما خوبه قربان؟ Mersi. میگن صدای خوبی دارین. نه صدای خوب اون آقا داره. عزیز لاخون قرار نبود به ما نگاه کن. الان همه پاس میدم به شما. حالا شما یکم برای ما بخونید. Ama بلد ما اشاعر ثابتیم. ثابتی. خودتون هم گوسفند دارین؟ آره خودمون خدا برکت بده. گوسفند ما بالا هست. بالاتر. اومدی به همسایه‌ها سر بزنی. سلام بزنم. سلام بدی. یه سلام خسته نباشی در روز بهتون میدیم. سلام خسته نباشی. در طول روز اصلا پایین میرید شما یا نه؟ چرا اگه کار داشتیم میریم. برای احتیاجات. مثلا برای خونه که موقعی که مثلا وسایل چیزی نون و نمیدونم قند و شکر و بعض وسایلش کم میشه میریم از شهر میخریم. بعد گوسفنداری الان چطوره؟ آقای سفری. گوسفنداری خوبه ولی چه بگم زحمتش بیشتره. زحمتش خیلی زیاده. مثلا من شب و روز باید همیشه بیدار باشی. خب تو این طبیعت زیبا بغل دوستان عشایر دشت مغان در منطقه سبلان پیش دوستی به اسم آرشین هستیم و بسیار اسم زیبایی دارن. آرشین خوبی؟ قربونت بشم. چیکار میکنی اینجا؟ اینجا گوسفند داریم، زنبور داریم. تو تابستون کلا همینجا هستی؟ آره. کلاس چندمی؟ نهم. درس چطوری؟ خوبه. آره. آفرین. معمولا اون که میاد تو بیابون تو طبیعت ذهنش بازه. آره. درسته؟ مثلا شهر خیلی فرق میکنه اینجا. بعد با خانواده میای اینجا؟ آره خانواده میام اینجا. اینجا تو مغان هم گوسفنداری دارید دیگه؟ اینو آره گوسفندم داریم، دشت مغان، زنبورم داریم. حالا میگن گوسفند گرون شده در واقع فایده نداره، داستانش چیه؟ مثلا الان گوسفند که دوتاش 7 میلیون بود جو 4 تومن بود. الان جو شده 20 تومن، گوسفند شده 40 میلیون. شما جفتی میفروشین یا دوتایی میفروشین؟ جفتی میفروشیم. جفتی 4 تایی یا نه دوتایی؟ نه دوتایی میفروشیم. دوتایی. قبلا جفتی 4 تایی بود و برهش بود. آره مثلا الان بره داره، بعضیا بره نداره. آها. یعنی شما دو تا جفتی میفروشین، ممکنه بره هم داشته باشه. آره. ممکن نداشته باشه. آره. چند؟ مثلا الان 50 میلیون میفروشیم، یونجه مثلا شده الان 4 میلیون. همون دوتا رو با بره که بره داری بخوای حساب کنی از این 50 تومن 20 تومنش میخوره؟ آره راحت 20 میلیون میخوره. 20 میلیون. بعد دیگه کرای ماشین و کارگر آره و اونا همشون مثلا ما میخریم خودمون میدیم. آره اینا رو هم حساب کنی مثلا فکر کنم یه 15 تومانی بره. مثلا 50 میلیون میخری، گوسفند خوردنش میخوره 65 میلیون. این 15 میلیون میمونه از 50 تومن. آره. bize de varım darmış var. Ben orada o şehrimizin üstünde bu kere ondan bile müteahhit var. چادرم ببین. اینا در واقع چادرهای عشایریه دیگه، درسته؟ عشایرهای این سمت ها داریم بندن، درسته؟ برق خورشیدی میگیرید. وقتی میای تو خوب میشه. به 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 به. یعنی تو صنایع دستی عشایر خبرن ها. تو این سادگی، تو این در واقع ایرانی بودنش چه رنگای زیبایی داره. یعنی این رنگا با هم داره حرف میزنه. آقای
نادری هستم. آقای نادری، ما اومدیم الان توی چادر عشایری آقای نادری. آلاچی قشاری چپر آلاچی. آلاچی. چپر هم بهش میگیم. چادر فرق میکنه با آلاچی چپر. آره فرق میکنه. من چون سمت بلوچستانم بودم یکم فرق میکنی شما با اونا. بله. مربوط به کجا میشه؟ ما به سمت اشاره شاهسوانه هستیم، دشت مغان. دشت مغان. سمت بلوچستان و ایلام قشقایی و بختیاری فرق میکنه. اونا چادر نشینن. بله. با پوست بز و اینجور چیزا. ولی ما پشم گوسفنده. این از پشم گوسفند. پشم گوسفنده بله. بعد من دقت کردم آقای نادری این به خاطر تعداد این کلا دشت مغانیان بزرگ درست میکنن. آلاچی چپر رو بسته به تعداد چوباش داره. اینا 28 تایی داره، 24 تایی و 26 تایی. آخرینش 28 تاییه که تقریبا انگار زیاد بزرگ نشون میده. این الان چند تاییه؟ این 28 تاییه. 28 تایی. کمتریش 24 تایی. 24 تاییه. اون 24 تایی بزرگ میشه دیگه. بزرگ میشه ولی نسبت به 28 تا خیلی کوچیک‌تره. و این صنایع دستی مخصوص دشت مغان میشه؟ صنایع دستی مخصوص دشت مغانه و خانم‌ها بافتن. خانم‌های هنرمندمون بافتن. به خاطر زیبایی و به خاطر حالا خیلیشون به خاطر مثلا وقت تازه عروس میکنن. اعتقادی هم هست. اعتقادی هم هستش دقیقاً. چشم نظر رو نمیدونم. بعد اسم خاصی دارن اینا آقای؟ اینا اسم خاصی ندارن نه. یه بالشتک کوچیک اومده اونجا یکم انگار چقدر زیباست. بعد آقا من موندم این رنگ درسته از طبیعت فلان چجوری اینا به این رنگا میرسن؟ به این ترکیب رنگا مثلا این چند تا رنگ با هم کنن آیا شانسکیه یا نه واقعا فکر کردم؟ نه واقعا فکر پشت این قضیه بوده، چون انقدر تو طبیعت رنگای خوشگلی هستش، انس گرفتن با طبیعت اشایرمون. خود به خود میشناسن. خود به خود میشناسن. بله. بعد محور ستون آلاچی چپر این وسطی تناب وسطیه چیزی من دقت کردم تنابه درست. نیم متر رفته زیر زمین. از بالا میکشه پایین. از بالا میکشه پایین. خدای نکرده باد اومد اینو نندازه اونور. آها یعنی من فکر کردم چوبی باشه. نه یه تنابی محکم ستون انگار ستونه. یعنی این شعار رو در واقع یه تناب ازش میکشن پایین به زمین در واقع این جفتش میکنن و دقیقا. که محکم بشه. ما کارا میشه دامداری اشایر گوسفندداری. اشایر فقط گوسفندداری میکنه ولی روستایی با اشایر فرق میکنه. روستایی یک جا نشین اشایر کوچ میکنه. بله. ما اینجا ییلاقمون دامداری میکنیم گوسفندداری با زنبورداری. زنبورم داریم. الان در واقع ما در ییلاق هستیم. ییلاقیم دقیقاً. ییلاق سبلان، ارتفاعات سبلان. قشلاقتون هم دشت مغان. قشلاق دشت مغان سمت پارساباد. بعد آیا شده جایی تغییرم بدید مثلا اومده باشه اینجا آب و هوا بد باشه؟ یعنی همیشه سبلان همیشه همینجا هستیم چون دقیقاً بعضیا اشایرامون هستن زمین ندارن از خودشون، اینا زمین کرایه میکنن از اشایر دیگه. احتمال داره جابجا بشن ولی اونا که زمین برای خود از پدرانشون برای خودشون مونده همینجا ثابت هستن. آره من اینو می‌خواستم بدونم عجب هوایی داره سبلان که هیچ وقت سبلان واقعا نمونه است. یعنی امیدوارم که الان نشونتون میدم ولی که قبلم گرفتم هنوزم بالا برف داره سبلان. این برف سبلان در گرمترین ماه سال هستیم. گرمترین ماه سال هم برف تموم نمیشه از سبلان. یعنی این میرسه به برف بعدی. اینا ذخیره میشه. دقیقاً ذخیره میشه. الان همین آبی که پشت آلاچی ما هستش از خود سبلان چشمش میاد. یعنی آب برف آب ذوب میشه میاد پایین تا روستاهای پایین میره تا وسط تابستون تا آخر تابستون هستش. دوباره برف شروع میشه. اینجا ما آبی داریم که از این برفا داریم. بله آب برفه. و اونجا عسل میبینم آقای. بله عسلای محصولات خودمونه. عسل روغن گوسفندی با پنیر. روغن گوسفندی، عسل، پنیر گوسفندیه. پنیر گوسفندی ما محصولات خودمونه فقط. آقا عسل رو به من توضیح بده داستانش چیه؟ ببین من مثلا خوی رفتم فیلم برداری کردم میدونی خوی عسل داره. بله. خانسار عسل داره. بله. یه روایتی به من میگه آقا ما اگه مثلا در فصلی از سال به اینا شکر ندیم زنبور میمیره اصلا. خب مثلا کمکی بهشون میدیم. دقیقاً. ولی اون زنبور میره تولید عسل میکنه. این نه اینکه حالا یه عده دیگه خیلی پرروان اومدن دور از جون تو دلالا رو میگم مثلا میادن خب یه ترکیبات مصنوعی درست کردن اونو ما کاری نداریم. بله. آیا این طبیعیه به اصل موقعی چیز یا بسته به مرتع داره؟ مثلا شما اولا بستگی به مرتع داره آیه موسوی عزیز. بله. بستگی به مرتع داره. مرتع هر چقدر سرسبزتر باشه برای زنبور خیلی عالیه ولی متأسفانه تو یه مقدار تو یه طولای از سال علف پیدا نمیشه، گلجیا پیدا نمیشه، مجبورن به خاطر اینکه زنبور زنده بمونه تغذیه بشه. حالا ما اومدیم به جایی که شکر به زنبور بدیم شیره خرما میدیم. شیره خرما قضیهش با شکر خیلی فرق میکنه.
شیر خرما یا ما اصلامون ارگانیکه. زنبور بیماری چنه میگیره، میگن حالا داروی شیمیایی هستش، ما داروی شیمیایی استفاده نمی‌کنیم، ریشه تنباکو رو میسوزونیم، این میشه ارگانیک. ارگانیک یعنی چی؟ ارگانیک یعنی این که اصلا به زنبور غذای مواد شیمیایی ندیه. ما میایم به جای که مثلا مواد شیمیایی به زنبور، چون زنبور هم حیوان مریضی میگیره، یعنی چندو مریضی انگار که میگیره، همون شیر گل داری میخوره الان شیر خرما رو داره خرما میخوره. ولی ما خودمون مثلا از اول خرداد که میایم اینجا برداشتمون میفته به اواسط پاییز، این میشه اصل طبیعی بهاره. ولی قاعدتا شما باید کمتر بدی چون اینجا مرتش ما خوبه. الان یه مقدار زنبورامون رو طبیعی برمی‌داریم مثلا رو که درصد ساکاروزشون زیر 1 میره. برای بیماری دیابتی میدیم مثلا رو ما. بسیار عالی. حالا بسیار عالی. بینندگان ما میگه کیلو چنده آقا؟ اصل من میخوام رو راست باهاتون صحبت راحت کنم. باش، راحت باش. اصل اتحادیه خاصی نداره بگیم آقا قیمت خاصی بهش، طرف زحمتشو گذاشته متوجهم. روش، زحمتشو گذاشته. من چون دارم آقا کوه و کمر و روستا و اینور میرم میفهمم حرف قشنگ درک میکنم. دقیقاً. الان اصل داریم کیلو 1 میلیون، ساکاروزش 31 که خدای نکرده کس دیابت هم داشته باشه مشکلی نداره. مشکل نداره. دقیقاً. بله. ولی اصل هم داریم کیلو مثلا 400 تومن. عسل شکری دوندون میشه. دوندون میشه آره. ولی عسل طبیعی رست میشه مثل کره، مثل وقتی به دست میاری چربه. فرقش اینجاست. آفرین. ولی متأسفانه مردم تا عسل رست میزنه، خوبه این تجربیاتو بگید مردم. تا مردم عسل رست میزنه فکر میکنه مثلا عسل شکریه. نه، فرق میکنه، دو تا قضیه شکری با رست فرق میکنه. شکری دوندون میشه مثل دونای شکر. خب بله. متبلور میشه. ولی عسل طبیعی مثل چرب میشه، مثل کره، وقتی به دست میاری چرب، انگار روغنه. این فعل و انفعال بعد 1 سال اتفاق میفته، 6 ماه. به حال من قبول دارم اینجا به حال کارگر دارید، زحمت میکشه میاد بالا فلان و این هزینه‌ای که امروزه واقعا چیزی نیست. یعنی یکی که واقعا بخواد اصلا یکی بخواد 1 تومن اصلا پولی نیست. دقیقاً. حالا همون 400 تومن خب به حال دیگه مردم قدرت خرید مختلف دارن. خدا خیرتون بده. برای من جالب بود شما آقا هم بسیار خوشتیپ هستید، هم بسیار تحصیل کرده و اینجا شما رو دیدم خیلی خوشحال شدم. من فکر می‌کنم کاری بوده که کار پدرام بوده دیگه. بله، از پدرام به ما ارث رسیده. درس چی خوندید آقای؟ من کارشناسی حقوق هستم. باریکلا. کارشناسی حقوق قضایی. بسیار عالی. درستون هم ادامه دادید و کار پدر این که ارزشمنده. کار ما اگه بتونیم پار نیاکان ما ادامه بدیم موفقیتمون تضمین شده است. ان شاءالله که همه عوامل دست به دست هم بده که این موفقیت‌ها بیشتر بشه. صحبتی هست برام بخواید؟ مخلصم، لطف کردید، تشریف آوردین، افتخار دادی به ما. و دوستان کره و پنیر و اینا که دیگه اصلا ببین الان فیلمو گرفتیم دیگه، خود اینجا تولید 0 تا 100، یعنی هیچ واسطه‌ای هم این وسط نیست. چیکار میکنی؟ چه لباس قشنگی پوشیدی؟ لباس مال همینجا؟ محلی لباس ها؟ محلی. خب نون چی میپزی؟ صاف چرکی. ترکی yarısın, Farsı yarısın Türkiye.
ریحان خانم شما الان نوه آج خانم میشید بله. درسته؟ بعد نوه بزرگه میشید در واقع. نوه بزرگی پسر کوچیک هست. پسر کوچیکه. بله. خب چیکار میکنی؟ یا بهش درویش دوزی میگن. چه قشنگه. از اینا درویش دوزی؟ درویش دوزی بله. خب. از اینا جانمازی درست میکنن یا رومیزی. حالا من یکشو برا مادر بزرگم جانمازی درست کردم کادو دادم خدمتشون. هر سری هم موقع نماز خوندن منو دعا میکنن. به به. یه جوری همون سوزن دوزیه دیگه. تقریبا همون حالته ولی مثلا یکم فرق داره. قاعده خودشو داره. این الان سبکیه که اینجا انجام میشه توی نه کلا این سبک برا همه جای ایران بوده. بوده؟ بله معمولا حاشیه‌های لباس هم استفاده میشه. بله. الان جدیدن تلفیقش تو با لباسای امروزی بله، تو مانتوی بله. خانم‌ها یا تو پیرن آقایون بله. استفاده میشه. بسیار هم زیباست. خب خودت چیکار میکنی؟ من طراح لباس میخونم. بعد اینکه عروسک گلیم بالا داریم، عروسک محلی همین استان اردبیل، براش کتابم نوشتیم. یه کارگاه کوچیکی هم داریم، یه کارگاه مانندی هست که برای خودم درست کردم، اونجا مشغول به کارم. اگه مایل باشید حتما میریم. بسیار عالی. حتما. آقا خدا قوه. نمیخواد. یا داریم میریم کارگاه. سلام. خسته نباشید. پس کارگاه اینجا بود. بله. یه لحظه شما اومدید ندیدمتون. بفهمید مشغول باشید. ببخشید. به کارتون برسید. این همین عروسکایی که صحبت کردیم. بله عروسک گلیم بالاست که همه کاراش آماده شده داریم. دامنشو هم کارهای زیباییش انجام. بله. این عروسک اسمش گلیم بالاست، اصالت مردم استان اردبیل. گلیم بالا، گلین همون عروس، بالا هم به معنی کوچکه، همون نماد عروسای منطقه هم آذربایجان و اردبیله. گلیم بالا همون اسمای مختلفی داره، مثلا سارای میگفتن یا مرجان یا مرجان که نسبت به خود شخص و سلیقش هم درست میشد، هم اسمشون هم متفاوت بود، حتی داستان زندگیشون. این عروسک‌ها همون که از چوبایی که درست شده، چوبایی مثلا دورریزی که معمولا یا اون دربای بطری که دور ریختنیه، ما تا جایی که میتونیم اونا رو احیا میکنیم و حالا بازسازی میکنیم، هم طبیعتی کمکی کرده باشیم هم به سنت خودمون. من الان دقت میکنم این شال بستنش متفاوته، درسته؟ بله این همونیه که مثلا تازه عروسه از پدر شوهرش خجالت کشیده. مثلا این مجرده، مثلا این احتمال داره که یه خانومی باشه که سنش مثلا بیشتر باشه. اینا مجردن. بله. و اینکه اینایی که چشم دارن ولی مثلا دهان و حالا یه خطی مثل چشم دارن، اینا هم به شهریاری مشکین شهر یه اشاره میکنن و همین که اعتقادشون بوده خدا میتونه جان بخشی کنه به انسان. آفرین. و اینایی هم که مثلا دست داشتن بهش الخوردی میگن، اینا بیشتر برای طرف مغانه، ولی طرفای مثلا خود ما بیشترش این شکلی بوده. بله. همین نوع شالم الان مادر بزرگ بسته بودن. بله. دور در واقع از بالین بینیشونو در واقع میگیره. حالا یه اعتقاداتی داشتن سر پوشششون و بسیار محترمه. اینا بیشتر برای قشقایی، طرف قشقایی. بعد ارامنه رو داریم. حالا لباس خود اردبیل، لباس اردبیل رو داریم برای ترکمن. بله. گیلان. این بالای گیلانه. بله گیلان، یا مازندران. بله. مازندران معمولا دامنا کوتاه‌تره. بله دامنا کوتاه‌تره. آفرین. بله طرفای حالا آذربایجان رو تلفیقی درست کردیم.
این هم همون لباس تلفیقی که درست کردن برای آذربایجان و همون مناطق ترک بیشتر. به به. لباس بیشتر نمایشگاه حالا پوشیدم. حالا یعنی ریحان اینجا ما چیزی فقط رو کاغذ و مثال و تر نداشتیم، شما پیاده کردید. بله همش هم اجرا و میکنیم. چقدر لباس مثلا من یکم از نمای نزدیک بگم چقدر زیبا خوش رنگ شده. خیلی ممنون. اون پارچه‌ش چیه؟ این مخمله؟ پارچش مخمل، پارچه پایینی هم داره که ساتنه. ساتنه. اینم که از حریر شالش کنار. بذارید من اینجا اومدم. اون دستمال حریره و بله قیتان های حالا چی میگن؟ سکه دوزی بهش میگن یا پولک دوزی میش میگن؟ پولک دوزی میشه. روستای کجا؟ روستای کنزک. کنزک به چی معروفه آقای؟ کنزک در 25 کیلومتری اردبیل و 2 کیلومتری شهر سرین به روستای غارهای دستچند. بله همینطوری هم که داریم میبینیم. بعد تاریخش مال کیه آقای؟ تاریخش دقیقا برمیگرده به 2500 سال پیش، دوره اشکانیان. اشکانیان. بله. الان یک کدومشو میتونیم بریم ببینیم؟ بله بفرمایید در خدمتتون باشیم. بفرمایید. با اجازهتون ببخشید. خواهش میکنم. چقدرم سرده. بله مواظب باشین. به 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 بله. به. اینا فکر کنم یه حالت تاقچه داره برای خودش. بله. حالا اینا رو باید باستان شناسا، بعد اونا که مورخن در این مورد، اینا باید صحبت کنن، ولی واقعا بی‌نظیره. البته اینم بگم چندین طبقه هست بزرگوار. چندین طبقه که به اصطلاح از بیرون حالا نگاه میکنیم، شما هم لطف میکنه به خدمت بینندگان به اصطلاح یه جورایی توضیح بدیم. اینا در چندین طبقه ایجاد شده که به اصطلاح یعنی طبقات مختلف. بله در طبقات مختلف. مثلا اینجا الان یه چیز داره انگار میرفته جای دیگه. آره اینا باز یه ورودی دیگه است، یه به اصطلاح حالا ما بهش میگیم مثلا اتاق خواب. اتاق خواب همین زمان. آره. ورودی خیلی. بله. بعضی از این جاها همون کمد دیواری امروزه رو دارن. اینجا باز روشنایی. اینجا نور داشته، هواگیر بوده برای. بله. اینا چند تا به اصطلاح چیز میداده، هم روشنایی و هم هواگیری و هواکش و اینجور چیزا. بله. چقدر طولانی هم هست. بله. اینا باید مواظب باشین اینا. بله. این الان آیستاد من دیدم یعنی مال یک نفر بوده یا یه شهری بوده برای خودش یا یه مجموعی زندگی میکرده؟ اینا فکر کنم از به همدیگه هم راه داره بزرگوار. اینا مثل همون شهرهای امروزیه به اصطلاح. ما ارتباط داریم با گوشی و تلفن و نمیدونم از این چیزا، ولی اینا با ورودی هایی که داشتن به همدیگه دقیقاً با همدیگه ارتباط داشتن. اینم یه تاقچه این یه دقیقاً یه سالن بزرگیه. دقیقاً بله. و خیلی هم طولش هم چیزه. اینا کنم اون اول که دیدیم اتاق باشه درسته؟ بله. اینا آقا اینجا حیوان نمیبستن؟ مثلا این آخر حیوان نبوده؟ حالا نه بعداً اینا که به اصطلاح مردم یا اهالی کنزق ازش استفاده میکردن تا سال بزرگوار، تا سال 75 که زلزله اومد، بعدش اینا رها شد.
وگرنه بعدا از اینا استفاده میکردن. البته یه جورای بازسازی شده بود. بله. اینو خدمتتون عرض کنم. حالا هر کسی به روایت خودش صحبت میکنه که بعضیا مرده هاشونو میذاشتن اینجا، بعضیا بعد اینکه به اصطلاح همین یه 50-60 سال پیش نه به اصطلاح حیواناتشونو میبستن که نگه داشتن. بسیار مواظب باشیم. بعد جالب اینا چی بوده مثلا؟ این چاله اینا حکم به اصطلاح یخچال‌های امروز داشته. چیزای دقیقاً مواردی که به اصطلاح نیاز به یخچال و یا به اصطلاح نیاز به سرما داشتن و میذاشتن اونجا. و الان ما اومدیم ولی فقط آشغال میریزیم توش. خیلی متاسفانه بله. الان کلی آشغال. البته بزرگوار من فارسیم ضعیفه. نه بسیار عالیه. فقط خانم‌ها آرومتر صحبت کنن خیلی بهتر میشه. آره. بله و جای یعنی این الان گوشه یه قاره متعدد داره. اینم باز یه راهرو بود که به اصطلاح برای بالا که متاسفانه در اثر همون زلزله 75 ریزش کرده بود که به اصطلاح اینطوری بازسازیش کردن. اینجا رو ما ببینیم چیه اینجا؟ حالا نه می‌بینیم اون یکی هم باز می‌بینیم که اینجا یه اتاقی بوده. بله. و اینم تاقچه‌ها خیلی زیباست. بله دقیقاً. جای چیزای مختلف. بله. بفرم. ببخشید. چقدر خنک بود داخل. خیلی. اتاقا خونه‌ای بوده که روی غار درست میکردن دیگه، درسته؟ دقیقاً من یادمه بزرگوار قبل سال 1375 اینجا مردم زندگی میکردن. بله دقیقاً هم از اون غارهای دستکن به صورت که به اصطلاح طویله دامداری بعدها به عنوان جای دام استفاده میکردن. دقیقاً. اینجا هم به عنوان خونه های خودشون. بعد زلزله 1375 اینجا دیگه خراب شد، یعنی سالم ترین جایی که مونده فکر کنم اینجا باشه. بعد دیگه خدمت خونه های روی غار فکر کنم کمتر باشه تا خود. بله هر سال عوض شده دیگه، به اصطلاح نسل به نسل عوض شده تا اینکه اینم یه غار دیگه است. بله. البته توی توضیحاتی که خوندم بعضی از غارها احتیاج به مرمت داره. بله. فعلا ورود نداره، ولی حالا بریم ببینیم یکی میشه. و چه دره سرسبزی هم داره اینجا. بله دیگه اینجا الان چی میکارن جناب صدمی؟ اینجا یه جورایی که به اصطلاح یونزه، بعد علوفه، نمیدونم جو و گندم و اینجور چیزا. درخت‌ها چیه؟ صنوبر و اینجور چیزا هست، ولی به اصطلاح بری بالاتر درخت‌های میوه هم دارن. بله اینجا رو بریم بزرگوار. بله بفرمایید. خب اینجا الان ما میایم یه غار دیگه. بریم خنک شیم. آقا چقدر خنکی واقعا خنک. ورودی‌های تنگ و باریکی داره، ولی میری داخل. بزرگوار اینجا رو نگاه کنید لطفاً. اینو باز محل آذوقه‌شون بوده. اینجا رو نگاه کنید. همین که میگم ارتباط داره. بله. اینا شکل اتاق بودن. بعد باشه. این طبقاتی. اینجاها دقیقاً به هم دیگه متصل بودن. بله. اینجا یه هواکشی بوده که بله. بیشتر باز شده. حالا بریم اونجا رو باز.
باز ببینید بزرگوار. جالبه این حفره ها که تو زمینه به فاصله میزون از هم هی تکرار شده. نه مال هر خانواده‌ای بوده، مال بله یک دیگه نفر بوده. دقیقا عرض کردم خدمتون حکم یخچال امروز رو داره اون به اصطلاح چیزا. آره اینم ته بله دیوار، دیوارا کمی آهکی هم هست. بله درسته؟ درسته. بله اینا نقش نگاری چیه؟ انگار تبر زدن. حالا فکر کنم آره اینجاشو بگیر بزرگوار. بله این دارم میبینم. این هنوز مرمتش ادامه داره. واقعا باید اینو به اصطلاح یه جورایی درست بشه که ما قشنگ از سطح زمین بگیری بودم مثلا 3-4 متر اومدیم پایین تر. بله بله. این کاملا الان سرد باز اینجا. ورود چیزم. اینم یه سالنی بوده بر خودش. بله. ولی چرا اینقدر آشغال میریزن آقا؟ من واقعا اینجا از همه دعوت میکنم، از هممون بیایم رعایت کنیم. بله. نه اینجا، هیچ جا آشغالا رو هیچ جا به اصطلاح زمین نریزیم، چون هم برای خودمون و هم فرزندانمون خلاصه. آفرین باید باقی بذاریم. بله. بله. خب میریم بیرون، میریم تو گرما. اینم طبقه‌های پایین بوده دیگه. Oy kötülüydü. Temizliydi. Nene. Zaten yaşatıyorlar. Şöyle seçelim üstüne. Ellerin ağrımasın azı. Çok memnun. Sağ ol Allah Allah.
چه سواره خانم خرد راه کنید من پا به پایتان میاد این سواره نخان خمیر وقتی ساکت باشیم مجبور قدم هایمون بشکاریم فقط لودگی و پرچانگی کنید خودم ترش میشم